حداقل 40% این ابزار استانداردهای اولیه هوش مصنوعی رو هم نداره. یعنی اصلا قابلیت‌های مبتنی بر هوش مصنوعی نداره. دوستان وقتتون بخیر، نماز و روزهاتون قبول بشه. سوالات مناسبی رو عزیزان مطرح کرده بودن. بذارید یک تصویر ساده براتون بسازم. همین الان برید توی گوگل کلمه هوش مصنوعی رو سرچ کنید. انبوهی از اطلاعات براتون میاد. طوفانی از اطلاعات رو سرتون میریزه. چرا این اتفاق افتاده؟ چون دیگه هوش مصنوعی یک مفهوم علمی صرفا نیست. شده یک ابزار بازاریابی. یه آمار جالب بهتون بدم. در سال گذشته میلادی بیش از 150,000 ابزار با عنوان هوش مصنوعی تولید شده. حداقل 40% این ابزار استانداردهای اولیه هوش مصنوعی رو هم نداره. یعنی اصلا قابلیت‌های مبتنی بر هوش مصنوعی نداره. پس هر چیزی که چند خط کد نویسی داشته باشه اسمش هوش مصنوعی نیست. در بهترین شرایط ما بهش میگیم اتوماسیون هست. یک الگوریتم ساده است. هوش مصنوعی سیستمیه که با داده یاد میگیره، مبتنی بر داده هایی که بهش میدن اصطلاحاً لرن میکنه و هرچه داده بیشتری بهش بدن شدت یادگیریش تقویت میشه، خودش رو با تغییرات وفق میده و در شرایط جدید میتونه تصمیم بگیره. حالا با تعریفی که خدمتتون عرض کردم یه بررسی بکنید. محصولات یا سرویس هایی که ادعای هوشمندی داشته آیا واقعا هوش مصنوعیه یا صرفا یک اسم با یدک میکشه؟ این زیر برای من کامنت کنید. ما اینجا میخوایم با واقعیت هوش مصنوعی آشنا بشیم، بدون حاشیه، بدون شایعه، فقط حقیقت هوش مصنوعی. در پناه خدا.